Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. در ویدیو گذشته ما شما درباره فایل پروسسینگ سیستم گپ زدیم. different disadvantages فایل پروسسینگ سیستم خواندیم، درباره دیتا و متا دیتا و مختلف دیگر تاپیکس خواندیم. در درس امروز ما شما درباره دیتابیس گپ میزنیم. که دیتابیس چی است و different advantages of database چی است. خب اینجا یک definition است. اگر شما ببینین که database is an organized collection of logically related data that is stored in an efficient and compact manner. خب database اصلا یک مجموعه دیتا است که به شکل منظم در یک جای استور شده باشه و او دیتا به شکل آسان یعنی efficiently ما اکسس کرده بتانم و این دیتا ما به خاطر استور کردیم که کدام ضروریات یوزرز که هستند در ارگانیزیشن، مثلا مختلف قسم یوزر می باشه، ضروریات یوزرز این دیتا پورا کنند. مثلا let's say ما یک پانتون داریم. در پانتون دیتا استودنتس ثبت می باشه. حالی اینجا در پانتون مختلف نوع یوزرز می باشه. مثلا فایننس دیپارتمنت هم است، مثلا اگزامینیشن دیپارتمنت هم است، مثلا ترانسپورت دیپارتمنت هم است. حالی این همه دیپارتمنت ها که است این دیتا استودنت تا کار داره، ولی دیتایی که با یک دیپارتمنت مثلا فایننس بکار است او دیتا با ترانسپورت دیپارتمنت بکار شاید نباشه، یا او دیتا با اگزامینیشن دیپارتمنت شاید بکار نباشه. دیتایی که اگزامینیشن دیپارتمنت کار داره او شاید با ترانسپورت بکار نباشه. مثلا فایننس عموما کار داره که دیتا یک مسئله برابطی فیس و دیگه ادمیشن و مثلا رجستریشن بایگا پا اگزام دیپارتمنت باز دیتا شکار داره که مثلا چند مضامین پیک کرده و کدام مضمونشان پاس شده یا کدام مضمونشان فیل شده، این رقم دیتا را کار داره. ترانسپورت دیتا باز این رقم دیتا را کار داره که این محصول از کجا میاد یا چی وقت مثلا ما این را باید پیک کنیم، چی وقت باید این محصول ما باید دراپ کنیم. این رقم دیتا را داره. ببینید که یعنی ضروریات هر یوزر مختلف است. وقتی که ما دیتا را استور میکنیم این باید ضروریات این مختلف یوزرها را پورا کنه. و این دیتا را که ما اکسس میکنیم، یک کالکشن اف دیتا را ما اکسس میکنیم، this should be efficiently accessed. یعنی میتونه باشه که ما یک کاماند بدیم و دیتا که یک ساعت پس به ما اکسس شود. No, it should be stored in a fashion that it is efficiently accessed. اینجا یک ورد دیگه است به نام related data که دیتا مجموعه logically related data است. So data is an organized collection of logically related data. Logically related data چی معنی داره؟ خب سعی کنید که مثلا وقتی که یک نفر یک دیتا را استور میکنه او با نظر به پوینت آف ویو خود، یعنی به نظر خود او دیتا را استور میکنه درباره یک انتیتی. مثلا اگر ما درباره یک استودنت مثلا ما باید دیتا میگیم که درباره یک استودنت چی رقم فکتس وجود داره. دیتا ما شما خواندیم که دیتا اصلا فکتس هم میگه. درباره یک انتیتی، درباره یک شی ما که وقتی که فکتس میبینیم او را ما دیتا میگیم. و درباره استودنت فکتس چی هستن؟ مثلا نام استودنت، ایج استودنت، let's say address student, gender of the student, مثلا height student, مثلا weight student, let's say for example favorite food یو student چیست، مثلا favorite sport یو student چیست، hobbies یو student چیست and like that. حالی ببینید که درباره student مختلف نوع دیتا وجود داره. logically related data به این معنی که کدام دیتایش به ما مهم است. اگر ما پانتون هستیم و درباره استودنت ما دیتا را میخوایم که دیتا را ثبت کنیم، کدام دیتایش به ما مهم است او دیتا را ما در دیتابیس خود استور میکنیم. او دیتا که استور می باشه او logically related می باشه، یعنی وقتی که ما از یک انتیتی دیتا میگیریم so I take that data according to my point of view.
صحیح مثلا آیا هابیز یک استودنت یا مثلا فیوریت فود یک استودنت پانتون چی کار داره. So that data is not logically related to the point of view of the university. یعنی با university point of view که است favorite food یک student با او مهم نیست. So our database کس او organized collection of data است logically related data است. یعنی به هر organization کی database جور شده از پوینت آف ویو او ارگانیزیشن کدام دیتا که درباره یک انتیتی درباره یک شی مهم است او دیتا در این دیتابیس می باشه و به کدام شکل می باشه به شکل ارگانایز در این دیتابیس ای ثبت می باشه که افیشنتلی استور میشه. So I hope که logically related data براتون کلیر باشه. صحیح. So this is the shortest definition of a database که شما گفته میتونین که database یک organized collection logically related data است. So it is an organized collection of logically related data. خب مثلا قسمی که ما براتون گفتیم که درباره محصول شاید مختلف دیتا باشه و پانتون فقط امو دیتا را میگیره که با پانتون با کار باشه از پوینت آف ویو پانتون به او مهم باشه. دیگر دیتا محصول مثلا فیوریت فود فیوریت سپورتس این دیتا شاید با یک دیگر ارگانیزیشن مهم باشه. فور ایگزامپل اگر شما سوشل میدیا ز ببینید سایز او دیتا را کلکت میکنه. سو سیم استودنت است ولی با یک ارگانیزیشن که پانتون است با او از نظر خود با پوینت آف ویو خود دیتا را میگیره او را استور میکنه. مثلا فیسبوک یا دیگر سوشل میدیاست که او از با پوینت آف ویو خود که است او دیتا را کار داره و او را store میکنه. Right? So that is the meaning of logically related data. خب وقتی که ما شما در دیتابیس دیتا را استور میکنیم این دیتا را ما شما در تیبلز استور میکنیم. صحیح. و تیبل که است یک فاندامنتال آبجکت دیتابیس استراکچر است. یعنی در دیتابیس مختلف نوع آبجکتس می باشه ولی امو اساسی آبجکتی که از او دیتابیس ساخته شده او تیبل است و مقصد تیبل ای است که ما در تیبلز دیتا استور می کنیم. صحیح. و تیبلز از روز و از کالمز جور می باشه. مثلا اگر شما ببینید این بلک ایرو که است ای از left to right میره. So as left to right this is row and as top to down that is column. Because شما اینجا ببینید این blue arrow که است از top to down میره. So this is column. So I can tell like for example this department number this is a column size and this from 1 to مثلا بازو حابل 2303 this is a row. Right? The row که است مثلا این horizontal part یک table است و ایره ما شما record هم میگیم. صحیح. و این کلکشن ریلیتد فیلد است. یعنی ریلیتد فیلدز که مثلا مربوط امپلوی کدام ریلیتد فیلدز که است او را ما رو میگیم. صحیح. و کالم چی است این ورتیکل پارت تیبل است. مثلا این ورتیکل this is vertical part of the table. مثلا اگر شما ببینید امین امپلوی نیم که است این کالم ایره ما کالم میگیم یا ایره ما فیلد میگیم. صحیح. So this is just an example of the table که ما به شما نشان دادیم. انشالله وقتی ما شما مالی کار میکنیم باز میبینیم که ما شما این تیبلز چی رقم جور میکنیم و این دیتا که اینجا شما میبینید این امپلای آیدی امپلای نیم امپلای سلری این چی رقم اینجا ما در کدام دیتا که است در تیبل میآید مربوط یک مثلا انتیتیز است چی رقم دیتا ما باید یک تیبل داشته باشه. So فعلا ما به شما فقط ساختمانش نشان دادیم که تیبل چی رقم می باشه. باز وقتی که ما شما مالی کار میکنیم میبینیم که تیبلز ما در دیتابیس چی رقم جور میکنیم. صحیح است. خب این باز اگزامپل های دیتابیس است که ما میبینیم که فون دایرکتری لایبرری منیجمنت سیستمز اکاونت سیستم کالج مینتیننس سیستم etc. So مختلف نوع دیتابیسز ما شاید داشته باشیم. مثلا در فون دایرکتری عموما کدام انفورمیشن باید باشه نمبر تلفن و مثلا نام یک نفر و ادرس یک نفر این رقم انفورمیشن در می باشه.
The library management system was record محصل می باشد، record کتابا و record employee شاید هم باشه. و the account system عموما record مربوط پیسه می باشه، مثلا حسابی حسابداری دی می باشه. The college management system was شاید کلانتر شود، می دیتابیس دی دیتا زیاد باشه درباره اگزام یک محصل، درباره کورس رجیستریشن، درباره خود محصل و مثلا دیگه انفارمیشن که مربوط که مثلا مهم به یک کالج سیستم باشه. و این انفارمیشن چی رقم گادر میشه، این ما شما در نیکست لکچرز میخوانیم که دیتابیس وقتی که دیولپ میشه. پیشترم در لکچر اولم بر شما گفته بودیم که از مختلف فیزز دیر میشه که در اون فیزز ما شما همین معلومات جمع میکنیم. سیست که کدام معلومات در یک دیتابیس ضرورت از قسمی که ما گفتیم که دیتابیس is logically related data. سیست مثلا اگر ما یک کانسترکشن کمپانی را جور میکنیم با ما کدام معلومات درباره یک نفر ضروری است. مثلا معلوماتی که به پانتون ضروری باشه او شاید به ما ضروری نباشه. So I have to make a database which is made of logically related data. So illogically related data باز ما چی رقم میگیریم درباره مختلف objects، درباره مختلف entities. So give some examples of your own. شما هم بعض examples database بتین. So you don't need to submit these things. مثلا وقتی که در لکچر کدام چیز ما میگیم که شما ایره بگوین. So شما رو یا در کامنت نوشته کنین یا مثلا شما در واتساپ گروپ همه تو فایل اپلود نکنین، فقط مسیج روان کنین که مثلا example database اینی یک example database است و این رقم دیتا را ثبت میکنه. سو ضرورت نیست که شما را در فایل نوشته کنین و بعد از او به ما سابمیت کنین. وقتی که یک اسایمنت به خاطر سابمیشن باشه او را ما باز برای شما میگیم که این را به ما به اینی تاریخ سابمیت کنین و وقتی که رقم در لکچر کدام چیز میاد شما او را فقط به شکل کامنت رو نوشته کنین یا در واتساپ گروپ او را دیسکس کنین. صحیح؟ اوکی. Okay, so let's talk about DBMS or database management system. Mostly students if fikr mein kana ki DBMS or database they are the same concepts. No, DBMS or database दो मुख्तलिफ concepts हस्ता. database में बर्तन तारीफ करें कि database is a collection of logically related data. Says what DBMS is that DBMS is actually a collection of softwares. ये मजमुआ ये मुख्तलिफ softwares या मजमुआ मुख्तलिफ programs हस्ता. सही व दो मुहिम roles दारा, दो मुहिम वज़ाइफ दारा. सही वो चीज़ था एक ई management of data را میکنه در یک database. data را manage میکنه. सही इसके data باید چی رقم store شود، چی رقم دیتا در یک دیتابیس استراکچر شود و ما چطور میتونیم که او دیتا را اکسس کنیم. So this is managed by the DBMS. So we can say that the management of data in the database is managed by the DBMS, right? و دیگه ای که ای management of users میکنه. شاید با یک دیتابیس مختلف users associated باشه، related باشه، مربوط باشه. So all ما به کدام users کدام یعنی authorities میدیم، کدام کارا را یک یوزر کده میتونه. مثلا let's say I have different user 1 user 2 user 3. ما با user 1 بعضی کارا را مثلا allow میکنیم که user 1 اینی کارا را کده میتونه ولی user 2 و user 3 او کارا را کده نمیتونه. user 2 for example let's say data را فقط add کده میتونه delete کده نمیتونه. user 3 for example add هم کده میتونه delete هم کده میتونه update هم کده میتونه. so you see که ما different roles دادیم با یک user، different یعنی صلاحیت ها دادیم به یوزر. سو این کارا که ما میکنیم که به یک یوزر یک چی میدیم، یک علاوه میکنیم که یک کارا بکنه، ای از توسط DBMS میشه. و اگر یادتان باشه ما در فایل پروسسینگ سیستم ای چیز خوانده بودیم که در او سیکیوریتی وجود نداره. مثلا
ما نمیتونیم که یوزرها را ریستریکت کنیم، ولی the databases باز ما شما به توسط DBMS ما میتونیم که این چیز کنترل کنیم. So in general we can say that DBMS is a collection of programs performing all necessary actions associated to a database. یعنی مربوط database که کدام مهم عملیات است و تمام شایی انجام میکنه و مهم دو عملیات است، یک منیجمنت دیتا است و دیگر منیجمنت یوزر است. سو این هر دو کارا را DBMS میکنه. صحیح. و ما شما مختلف دیتابیس منیجمنت سیستم داریم، مثلا SQL سرور یک دیتابیس منیجمنت سیستم است، مایکروسافت اکسس یک دیتابیس منیجمنت سیستم است، MySQL یک دیتابیس منیجمنت سیستم است. صحیح. So these are different database management systems. صحیح. و وقتی که یک دیتا مثلا ما در دیتابیس داریم، DBMS او را منیج میکنه و باز ما شما یک دیگه چیز داریم به نام اپلیکیشن پروگرامز که او اپلیکیشن پروگرامز که است کانکتد می باشه به DBMS و از روی او باز اپلیکیشن پروگرامز که است دیتا را اکسس میکنه. صحیح. سو اند یوزر اکچولی او کانکتد می باشه یا کمیونیکیشن میکنه، اینتراکشن میکنه با اپلیکیشن پروگرامز and then application programs decides what to get and then DBMS decides how to get that data, right? So this is the definition of the database management system. اوکی. سو اینجا ما ذکر چی کردیم؟ اند یوزر کردیم و یک چیز دیگه به نام اپلیکیشن پروگرام. صحیح. سو اینجا ببینین که پرسنل دیپارتمنت است، اکاونت دیپارتمنت است و لان دیپارتمنت است. صحیح. they are the end users. they are the end users. کسایی که از این سیستم استفاده میکنه اونا را end users میگن. صحیح. و به هر یکی از اینا اینجا یک پروگرام می باشه که او را اپلیکیشن پروگرام میگن که از توسط این پروگرام اینا میتونه که دیتایی که اینجا ثبت شده ایرا اکسس کنه و از توسط چی اکسس میکنه؟ از توسط یک DBMS. این دیتابیس که است اینجا که کدام دیتا ثبت شده that is managed by some DBMS. این DBMS از اینجا دیتا را برای من اکسس میکنه و این اپلیکیشن پروگرام که است it actually communicates with some database management system. مثلا اگر شما ببینید فیسبوک is an application program، او یک اپلیکیشن پروگرام است. صحیح. و دیتابیس فیسبوک است او اینجا ثبت شده و using some DBMS ما میتونیم که مثلا کدام دیتا را که ما وجود داریم او را اکسس کنیم. صحیح. یا مثلا اگر شما می LMS داریم، صحیح، LMS Learning Management System مثلا پانتون، وقتی که شما در او لاگین میشین او صفحه که برایتان دیسپلی میشه او صفحه یک اپلیکیشن پروگرام از بعد از که یوزرنیم و پاسورد شما میتین داخل میشین. مثلا اگر استاد کدام متریال اپلود کرده او برای شما نشان میده. صحیح. و شما از او استفاده کرده میتونین. So that interface which you use to access the data from the LMS is an application program. صحیح. ولی شما directly با DBMS یعنی سر و کار ندارین. You use some application program و از توسط این اپلیکیشن پروگرام شما میتونین که این دیتا را اکسس کنین. مثلا یک اسایمنت شما اپلود میکنین. صحیح. سو میرین اوجا در LMS اسایمنت اپلود میکنین، دیتا شما اینجا در دیتابیس چی میشه؟ ثبت میشه. باز مثلا اگر شما دی کدام تغییرات میارین باز میرین در اپلیکیشن پروگرام و از توسط این اپلیکیشن پروگرام این دیتا خود تغییر میکنین. صحیح. تو اینجا ببینین که اینا از مختلف یعنی سعی کنین با دوی LMS ما هستیم. صحیح. So let's say for example this is student, this is me for example teacher. وقتی که ما در LMS لاگین میشیم با ما هم این دیتا اکسسیبل می باشه، دیتا استودنتس با ما اکسسیبل می باشه، ولی امو دیتا که ما کار داریم او دیتا با ما اکسسیبل می باشه. رایت. و با استودنت امو دیتا را اینجا نشان میده دیتایی که با استودنت مهم باشه. So this is a shared database. این دیتا که است با کلگی شیر است، ولی فقط با یوزری که مثلا با کدام دیتا ضرورت داره امو دیتا اوجا با یوزر دیسپلی میشه. با تیچر مثلا دیتایی که مربوط به تیچر یا دیتایی که ضرورت با تیچر داره او برش دیسپلی میشه و با استودنت امو دیتا که مثلا با استودنت ضرورت باشه او دیتا برش دیسپلی میشه. صحیح. So
مقصد از اپلیکیشن پروگرام بود. سایس امی المنتی که شما استفاده میکنین این یک اپلیکیشن پروگرام است و شما از روی ای اپلیکیشن پروگرام اینجا دیتابیس که کدام دیتا است او را اکسس میکنین. Is that right? So اگر شما کدام سوال دارین you can ask me. سایس یا در واتساپ گروپ یا هم در LMS. خب اینجا بازی examples database management systems است که ما پیشتر هم نامش گرفتیم. سایس این مختلف database management systems است. خب حالا میایم اینجا میبینیم advantages of database approach که فایده database approach چی است. سایس ما شما بازی problems خواندیم در file processing system، اما problems اگر ما سرچپا کنیم او advantages database approach میشه. مثلا اگر ما از database approach استفاده میکنیم کدام advantages به ما میرسه. سایس یکی است که data sharing. سایس data sharing. حالا اینجا ببینین اگزامپل که ما براتون دادیم که مثلا این دینی که اینجا دیتا ما است و این دیتا بین مختلف دیپارتمنتس شیر شده. سایس که مثلا امپلویز دیتا فقط به پرسنل دیپارتمنت اکسسیبل است، مثلا اکاونت دیپارتمنت فقط دیتا اکاونتس میبینه. و امی عملی اگزامپل که ما شما از LMS استفاده میکنیم اونجا مثلا یک فایل ما ثبت کردیم، اسایمنت ما ثبت کردیم. سایس این اسایمنت ما هم اکسس کرده میتونیم. سایس و امی اسایمنت شما هم اکسس کرده میتونین یا مثلا یک محصول دیگه هم او را اکسس کرده میتونه. این شیر دیتا است. سایس یا مثلا شما مختلف مضامین دارین، شما مثلا دیتابیس هم میخوانین، جاوا را میخوانین. سایس یعنی ریکارد شما، نام شما، آیدی شما و دیگه مهم دیتا که درباره شما است او در دیتابیس که ثبت است، این دیتا به ما هم بکار است و به استاد جاوا هم بکار است. حالا این دیتا دو دفعه اکسس نمیشه، ثبت نمیشه. یک دفعه دیتا شما ثبت میشه که نام آیدی ای استودنت 1 است و نام ای احمد است و مثلا اینی رقم دیگر دیتیلزشان هم است. این یک دفعه اینجا ثبت میشه. مثلا اگر استاد جاوا میایه این هم این دیتا را اکسس کرده میتونه، نه آیدی شما را چک کرده میتونه، نام شما را چک کرده میتونه. و اگر مثلا ما از توسط LMS لاگین میشه ما هم به همین دیتا اکسس داریم. سایس ولی ما این شاید نفهم یا من نمیفهمم که مثلا این دیتا شما همراه چند نفر یا با کدام استاد این دیتا شیر است. سو دیتا شیرینگ یکی از فواید دیتابیس اپروچ است که ما دیتا را یک دفعه ثبت میکنیم و باز اکسس میدیم به مختلف دیپارتمنتس، به مختلف نفر اکسس او دیتا را میدیم. و این دیپارتمنت مثلا لایبرری یا کدام دیتا که ثبت است لایبرری ای را اکسس میکنه، دیتا استودنت، اگزامینیشن هم شاید از این دیتا استفاده کنه، رجستریشن شاید هم از این دیتا استفاده کنه. این دیتا یک دفعه ثبت شده ولی رجستریشن نمیفهمه که این دیتا که درباره استودنت ثبت شده دیگه کدام دیپارتمنت از او استفاده میکنه. به همین شکل لایبرری نمیفهمه که دیگه کدام دیپارتمنت از او استفاده میکنه. صحیح. سو یکی از فواید دیتابیس اپروچی است که دیتا یک دفعه ثبت میشه و مختلف دیپارتمنتس مختلف مردم از او استفاده کرده میتونه. صحیح. دیگه است که کنترل ریدندنسی است. صحیح. ما شما در فایل پروسسینگ سیستم خواندیم که اوجا ریدندنسی می باشه، اینجا کنترل است. کنترل به این معنی که مکمل ختم نشده. صحیح. مکمل ریدندنسی در دیتابیس ختم نشده ولی کنترل شده، مینیمایز شده، کم شده. اینجا اگر مثلا ما ببینیم let's say امیجا let's say data student وجود داره، ID، name، address، تلفن نمبر، ایمیل ادرس. این تمام دیتا استودنت اینجا وجود داره، یک دفعه ثبت شده. حالا لایبرری هم میتونه که دیتا را اکسس کنه، اگزامینیشن هم میتونه که دیتا را اکسس کنه و رجستریشن هم میتونه. صحیح. ولی در فایل پروسسینگ این دیتا در سه جای مختلف جایا این ثبت می بود. و حالا در دیتابیس منیجمنت، در دیتابیس اپروچ که است این دیتا فقط یک دفعه ثبت شده و مختلف دیپارتمنتس از استفاده کرده میتونه. صحیح. و ببینید وقتی که ریدندنسی کنترل باشه کنسیستنسی هم دو میایه. صحیح. بیتر دیتا اینتگریتی هم دو میایه. صحیح. کنسیستنسی هم باز در دیتابیس می باشه. خب دیگه ای است که دیتا ایندیپندنس است. دیتا و پروگرام ایندیپندنسی وجود داره اینجا. صحیح. سو this is اینجا دیتا شیرینگ تشریح شده، اینجا هم دیتا ایندیپندنس تشریح شده. اوکی. صحیح. سو ای به این معنی است که مثلا اگر ما اینجا یک دیپارتمنت دیگه جور میکنیم. صحیح.
ومثلا ما دي داتا کدام تغییرات میریم بتسي فعلا پیک تایم و دراپ تایم یک محصولی جذب نشده صحیح. سو ما مثلا ایجا یک اپلیکیشن پروگرام دیگه جور میکنیم به خاطر ترانسپورت صحیح و ایجا یک دیتا را اضافه میکنیم در دیتا چینج میاریم در دیتا که چینج آوردیم ضرورت نیست که ما ایجا مثلا این پروگرام هم چینج کنیم صحیح. ما اکسپند کرده میتونیم اینجا مثلا یک اپلیکیشن پروگرام دیگه اضافه میکنیم به نام ترانسپورت و این ترانسپورت هم میتونه که از این دیتا استفاده کنه ولی این دیتا نظر به پروگرام یا که است ای چینج نمیشه صحیح یا مثلا پروگرام نظر به دیتا که است ای چینج نمیشه صحیح. So data and programs are independent of each other. So change is once has no or minimum effect on another. ये शायद या कम या minimum effect داشته باشه. Data and structure is stored in the database, whereas application programs manipulating this data are stored separately. The change in one does not unnecessarily affect the other. So अगर मैं दा एक data change मेरी इधीगा programs affect ना में करना. सही. So we have already talked about control redundancy. صحیح که ده ای redundancy یا تکرار دیتا که است ایچی میشه control میشه. We do duplicate data in the databases. However, this application is deliberate in control. یعنی ای control می باشه deliberate به این معنی قصدی می باشه. یگان وقت ما ضرورت می داشته باشیم که دیتا repeated باشه. Right? Okay. خوالی مینیمایز میشه دیتا بسیار زیاد مینیمایز میشه و این ما شما باز چی رقم این ریدندنسی ختم میکنیم مکمل یک پروسس از به نام نرمالایزیشن که ما شما را میخوانیم صحیح ان شاء الله و مشکلات هم میخوانیم که اگر دیتا ریپیتد باشه در دیتابیس چی رقم مشکلات میاد بسیار مهم تاپیک است در دیتابیس دیزاین. So data integrity means कि this is very important feature means that the validity of the data being entered in the database. ما data را validate करना में तो नहीं सही कि مثلا اگر یک نفر کدام غلط دیتا را در دیتابیس انتر میکنه صحیح ما او را ولیدیت کرده میتونیم. So integrity of data is very important since all the processing and efficient rules in return are based on the data, right? So the database باید غلط دیتا انتر نشوه به خاطر که we use this data for decision making صحیح. So DBMS provides many features to ensure the data integrity. So the file processing ما ایرا بسیار خوب براتون تشریح کردیم امو کار که اوجا مشکل است ایجا ای فایده شما هستن صحیح در دیتابیس. So از خاطر ما ایرا یک کمی زودتر میخوانیم به خاطر که we have already explained these points. So فقط اوجا ای چی است disadvantages the file processing system یعنی اوجا وجود نداره و ایجا وجود داره. This is advantage, right? خب دیتا کنسیستنسی ما already تشریح کردیم در فایل پروسسینگ سیستم هم که اگر مثلا دیتا وقتی که ریدندنسی وجود نداره به این معنی که کنسیستنسی وجود داره. دیتا اگر از یک جای پاک میشه از کل جای باز پاک میشه یا مثلا اگر در یک جای تغییر میشه در کل جای باید این دیتا تغییر شود و دیتابیس به ما این چیز پروواید میکنه صحیح. So better data security we have already talked about it صحیح که the database security وجود داره right. So a DBMS is the most effectively control and maintain security of data stored in a database. So we have talked about it. اگر شما کدام سوال دارین نفهمیده باشین so please ask me, otherwise I have already explained these points. Okay, and then we have better concurrency control. Concurrency means مایرم تشریح کردیم the access of database from a number of points simultaneously. اگر از مختلف جایا یک دیتا access میشه یعنی در دیتابیس ما او را اجازه داده میتونیم که در یک وقت دیتا اکسس شود. مثلا در LMS ما یک اسایمنت اپلود کردیم و مثلا 20 محصول این دیتا را در یک وقت اکسس میکنه صحیح او را میخواد که دانلود کنه یا مثلا میخواد یک کامنت بده یک چیز دیگه صحیح. سو تمام محصولین میتونه که این چیزا بکنه صحیح. So that is called concurrency control and we can do better concurrency control in the database approach. Okay, so this is your exercise. You don't need to submit this. Just write in the comments. Think of some other advantages of database by your own, right? So, the disadvantages of the database is that कि कमे costly است यानी पूरा कम technical disadvantages ज़्यादा न میباشید
says so additional cost داره شاید یعنی وقتی که ما database دیزاین میکنیم develop میکنیم I have to pay money says so financially this is costly right ما مثلا به خاطر وقتی که دیتابیس جور میکنیم ما باید یک سرور داشته باشیم ما باید اپلیکیشن پروگرام داشته باشیم ما باید DBMS داشته باشیم ما باید تکنیکال پرسونال داشته باشیم says and so on so کسایی که دیتابیس میفهمن باید دو نفر باید داشته باشه says so their salary is another financial cost so cost یک disadvantage ای دیتابیس است says so high cost okay so difficulty recovery procedure although system and database management system provide very efficient way to recover data recovery in case of any disaster, still the process of recovering a crashed database is very much technical and needs professional skill, right? یعنی هر کس database recover کرده هم نمیتونه. اگر یک دفعه database crash شد ما باید technical expertise کار داریم و این technical expertise کسایی که data recover کرده میتونه they charge you with a high cost, right? و هر کسی را کده نمیتونه سو ریکوری پروسیجرزشان شاید یک کمی سخت باشه سیز وقتی که مثلا یک دیتا سنترالایز باشه دیتابیس سنترالایز باشه و او فیل شود سیز سو کل دیپارتمنتس که است او داون میشه سیز سو این رقم است که سرور ما اگر داون میشه then تمام دیتای ما افکت میشه اوکی تلاوت شروع شد okay so these are ranges of the database applications مثلا ما personal computer databases شاید داشته باشیم work group databases شاید داشته باشیم department databases یا enterprise so این از لحاظ size است که چه رقم databases ما شاید داشته باشیم I can have different ranges of databases right so personal computer work group که مثلا یک چند نفر از اون دیتابیس استفاده میکنه department database یک department از اون استفاده میکنه enterprise databases like databases of bank applications اونا که هستن they are enterprise databases right so application program اینجا ما already براتون تشریح کردیم که application program چی است so application programs talks to data اینجا ما براتون یک عکس هم نشان دادیم let me show you again this one says که اینجا applications program می باشه و این applications program از این DBMS استفاده میکنه و این دیتا را access میکنه says so that is called application program which talks to the DBMS یعنی programming که با DBMS گپ میزنه یا اینتراکشن میکنه اون اپلیکیشن پروگرام میگیم باز یک اگزمپل دادیم که LMS کی هسته شما که از استفاده میکنین این یک اپلیکیشن پروگرام است سایز و دیتابیس ادمنستریتورز کی هسته اینا تکنیکی یوزرای دیتابیس هسته که تکنیکی نالج می داشته باشه و مختلف وظایف داره که باید این دیتابیس کنترل کنه یوزرز این دیتابیس کنترل کنه اگر اسکیما مثلا یا مثلا در دیزاین یا در استراکچر دیتابیس کدام تغییرات میآید این وظایف دیتابیس ادمنستریتور است و بسیار مهم وظیفه می باشه در یک ارگانایزیشن سایز و که بخاطر که این ریسپانسیبل می باشه که می دیتابیس یا DBMS که است این باید صحیح کار بکنه right so he is the user a technical user of the database right خب اینجا اکسرسایز است شما این سوالا را حل کنین سایز و اگر شما کدام دیگه سوالا را دارین او را از ما سوال کنین که ما براتون حل کنیم و بازم اگر کدام مشکل باشه ما داخل یک کم لکچر زودتر خواندیم به خاطر که بعضی پوینت ها آلردی تشریح شده بود سو سریع ما باید باز وقت ضایع نکنیم به خاطر که این لکچر ما در هفته گذشته بر شما دادیم و هیچ سوال از طرف شما نامانده به این معنی که شما را فهمیدین بازم اگر کدام سوال باشه you are most welcome to ask me those questions that you have and please solve these questions این سوالا را جواب بدین و اگر کدام جای مشکل باشه so please solve it with me okay so take care and see you in the next class